احمد اگه مردشی 2 به 4 بزن به تل. مردشی جرأت میخواد. چالش مرگیه. اگه نتونستی یعنی نوبی. خب بچه ها بریم ببینیم کامران چه چالشی بهمون داده. دهنت سریز کامران. خب بریم ببینیم بچه ها چیکار میکنیم. میتونیم 2 به 4 دست جمع کنیم، جمع نکنیم، اونم تو رنک 11,000 تا. خب ببینیم کجا میپریم. خب منم خوب جامپ لیدرم. بریم بیمارستان ببینیم کامران چه مرگشه. باش مریض شده چیزی. خب اوکی. گانی لوتی موتی آدم لوتی چیزی اینجا پیدا میشه. کسی اومد نیومد. خب فعلا که گان خوبه. حالا فعلا گانم خوبه. فقط یه شاتگان نیازم. بچه ها شما شاتگان پلیرین یا SMG پلیر؟ اینو تو کامنت حتما بهم بگین. آجی من که اصلا بدون شاتگان فلجم. مثلا این فایر اصلا بلد نیستم بزنم. نهایتا بتونم مثلا فاصله پیدا کردی شاتگان؟ نه اونم فاصله نزدیکم بازم چی میزنم؟ به خودم دارم با این میزنم. خب اینو خدا وکیلی حال کنین ببینین چجور اصلا پیداش کردم. طرفو با نید زدمش، طرف 15 تا دمیج خورد، بعد با نید مرد. خب این اولین نفر. بریم بره بعدیا ببینیم کجا کمپ کردن و کجا هم. بنازم حاجی خدا وکیلی شما همچین رفیقی دارین تو مپ؟ هر جا شاتگان گیرش میاد، گان گیرش میاد، آرمور گیرش میاد، مستقیم میاد میده دست شما. خدا وکیلی لایک نداره. بنازم حاجی. بریم بلک مارکت به عشق کامران ببینیم چیکار میکنیم. میتونیم جمعش کنیم، نمیتونیم جمعش نکنیم. دستو فعلا که 95 نفر زندن. فکر نکنم کسی بلک بریده باشه. بلک خیلی شروعش. صدا تیر دارم. بله بچه ها ریسک بخوایم بریم به 3 تا 4 نفر. خود بروکن هم خدا وکیلی در این شرایط کم میاره میگوزه. به قول ما واقعا فکرشو بکن. سرور بچه ها بروکن اگه توجه کرده باشین خیلی براش ضعیف میفتن. اصلا انمیایی که میزنه ولی خدا وکیلی خیلی بازیش عالیه ها. موونتاش ایمش اصلا نگم برات. گوشی پلیر هم هست ماشاءالله. خب بچه این خیلی دمیج شد خدایی. کامران بگیرش. کامران برو بره فینیش کردن. بچه فینیشش کنیم یا نه؟ ببینیم میتونیم فینیشش کنیم یا نه. خب اسموک انداخت. حاجی زرنگ زنبورو که اصل میرینه و ما میخوریمش. خواهی کیو گول بزنی اینجا؟ نگاه چی میگه؟ نگاه چی میگه؟ گوش کن گوش کن گوش کن. خب حالا آخه تو میگی تکی اینجا اومدی چی کار؟ خب واسه چی میای سولو وقتی اصلا نمیتونی کسی رو بزنی؟ میخوای التماسشون کنه؟ برعکس اونا با التماست بکنن بگن تو رو خدا داداش نزن، تو رو خدا بذار آقا یارم تگمو بگیره. خدا وکیل نگاه چه دور زمونه ای شده. خب بیشتر احتمال انمی اینجا باشه. بریم ببینیم کجا. خب بچه ها شما بیشتر با کدوم گان حال میکنه؟ بیوای که یارم اچس. صدا پا دارم. صدا پا دارم. کامران برو براش اگه میتونی بزنیش. اومدم کاور. کامران پایین پرید. کلاس آتیشی داره نمیشه رفتم بالش. خب ببینیم کجا بیرونه. 2 نفرن حاجی. صدا خدا وکیل نگاه کن میخواست کاور شاتم کنه. نگاه چی میگه.
حاجی نتم میگه نتم ضعیفه پینگم داداش بالاست. من اصلا نتم ریده ها. میگه بیا حالا یارو چیکار هنوز به من می‌کنی؟ نرسیده بود وانشات هم کرد. اینجا حاجی بهش گفتم بازی تالیه داشت حال کردم. میگه چه بازی داداش عالی بازی چی فلان مالی و بود نشیدم بعد بهمان و میگم فرار به قرآن پشت 4 نفر رو کاور به زدی دادن و داد. هنوز جای من میگه نرسیده هنوز بود به جایی نرسیدی منو زدی. هنوز جام نرسیده بودی وانشات شدم. بیام پین نمیدونم چی اینترنت بگم. بچه توجه کنیم به گوشه سمت راست. خوشحالت به قرآن پینگم همون لحظه‌ای که داشتم برای یارم میگفت بچه اگه لایک های این ویدیو به 20 تا برسه حتما بهتون میگم یارم میگفت بره چقدر چی پینگ پینگت خوبیه. من همیشه پایینه، همیشه تو 20 مثلا تو 40 اینا 40 43 42 41. خب بریم ببینیم چیکار میکنیم. خب کیارم من با کیارم آجی راحت ترم. نمیدونم حالا با ویوای زیاد حال نمیکنم. خب اونو فعلا بلش میکنیم بریم سراغ یارو ببینیم تگشو بردن یا نه. بگیم بیان تگشو ببرن. خاجی نه بابا یارم نه اون بره یارم ما هم بریم چاپر یارم هم بکشیم. پینگش بنده خدا بده. الان دارم بریم واسه اسپکتشو نگاه درابان میکنم اینا. اصلا یارم هم پینگ. یارش نیاد بزنیم. دمت گرم بابا. خب کاش همه مثل تو بودم واقعا. عجیب کامی یارش حالا دیگه نمیدونم بات انمی پلیره. خب یه چاپر پینگم بکشیم. مفروض شده. کامران چاپر بکش. نگاه خدا وکیلی نگاه. نه خودش چاپر میکشه نمیذاره ما چاپر بکشیم. گان نزدیک درابگان نزدیک. درابگان نزدیکه. بریم سر درابگان ببینیم چه گانی میتونیم بکشیم. بچه ها تو کامنت ها بگین شما وقتی میرین سر درابگان اولین گانی که میکشین چیه؟ والا من که سر درابگان میرسم ای خدا نگاش کن. یعنی یا باید پینگش بالا باشه یا گوشیش هنگ کنه پینگ خرابه یا نمیدونم چی. پینگم نمیدونم خرابه. چی بگم. خب باشه حالا خلاص حالا بریم یه گان بکشیم. خب HS خدا وکیلی هیچ با هیچ گانی راحت نیستم. داداش نزن منم آجی از اسکینش میشناسمش خودشم. آجی ناموسن استریمری. خب آجی خدا وکیلی شما از تیماپ خوشتون میاد خوشتون نمیاد. والا من تیماپ میکنم میگم آقا نهایتا طرف ما رو بزنه. حالا دیگه شعور خانوادگی خودشو داره نشون میده تربیتشه ذاتشه. والا نمیدم والا بعضی ها رو میزنی فشت میدن بازم میزنی بازم فشت میدن. آفارال استریم میکنی یا یوتیوب؟ خب بذاریم درابگان بکشی یارشم بیاد بلند کنیم بریم. خب حاجی میگه یارش نیست. نه یار من. خدا وکیلی نگاه با اودن روش گرفتم و همینجور روش گرفتم. نگاه چه مسافتی بری بازم نمون. نظر منفجر نشد. بیا منو ناک کن یارم کنارم میگه بزنم بزنم دوستم من ناک کن اسم شما رسته. اوکی اسکرین گرفتم. خدا وکیلی لیدر بورد حال داداش میکنی. نگاه کن حالا یه چیزی رفاقتی بهت بگم. نگاه احمد اسمارت الان زدی اسمارت اولش این نداره حاجی بریم. دمت گرم بریم آخرش تیماپ خوبی میشه رکب میخوریم. موفق باشید. میبینم نظر خودتون چیه؟ خب میرا میگن دوست حسابی. والا من خیلی کم رکب خوردم. والا با هر کی تیماپ کردم آقا نهایتا در حد یه 3 دقیقه 4 دقیقه یا 2 دقیقه مثلا تیماپ میکنیم. مثلا به طرف میگم آخر مپ میبینمت. یه بیشتر احتمال مثلا دیگه آخر مپ دیگه میریم فایت میدیم. یه نمیستیم مثلا با هم تیماپ کنیم و فلان و مثلا حالا الکاتراز باشه حالا مثلا میشه مثلا گفت مثلا حالا یه چیز طرف یه جا کمپ میکنه و اسکوادا رو میزنه با اسکوادا درگیر میشیم بعد آخر تیماپ میکنیم. حالا یا خودمون میریم داخل زوم یا اونا میرن داخل زوم خوشونو میکشن.
بریم ببینیم چی به چیه. یه لوتی بزنیم. یه 200 دیگه دارم. آخر من باشون دریاشون دیگه. قبیله چی وایتی نمیدونم. وایتی رو زدنش. تاز زد اونو اون یکی زدش. خواهجی ببینیم بنازم. خب 50 تا دیگه تیرم فوله. بیا سری بیا. بچه این واقعا خیلی به درد میخوره. مثلا یه انمی میاد براتون چیزی جای گیر افتادین پشت سنگ کاور گرفتین یکی همینجور داره نید روتون میندازه. بچه حداقل یه دونه مثلا یه آرمورای 50 تایی یه دونش کم کنین. خب که مثلا 6 تا برداریم. یه دونه اونا برداریم بر احتیاط خیلی به دردتون میخوره. حالا مثلا شاید تو 2-3 مچ به دردتون نخوره. من مثلا مچ های بعدی خیلی به درد میخورم. بچه هایی که 3 میبرم چون ایمباتش قوی تره مثلا گانای دیگن. و چی بهتون بگم مثلا قف میکنه رو طرف. حاجی یه ریوایبی. بیا بریم ببینیم اهل تیما پس یا نه. خب کجا داره لوت میکنه ببینیم. داخل این سوله. به این کامران هم گفتیم یه کاور باشه. خب یه دمیج نمیزنیمش. حاجی بیا اینجا. اوی کار میکنه این. بیا اسکوادی کنم اومده بود دیگه اینجا رفت لابی. آره حالا نمیدونم بعضی ها فاز بروکن برشون میدارم. خب ببینیم چی کار میکنیم. برولکس خواهجی دیگه چیزی نمونده ها. 5 نفر زدیم 27 نفر دیگه بیشتر نموندن. خب داریم چالش به اتمام میرسونیم ها بچه ها. داریم چالش رو حل میکنیم. خب این نشسته اینجا خستش شده. اون باتا هم میگه میشینن. خیلی برام عجیب بود. داشت اسلاید میزد گیر کرد. کاراکترش چیه؟ خب بچه ها 3 بیاد دستمون دیگه همه چی حله. ندارم دیتا. این جک 12 هم گذاشتیم بره احتیاط. کسایی که فوش میدن یکم بهشون فشار بدیم آجی. خب بریم دراب سبزه. یه 2 تا پلک خوب ببیریم. این پلکای خوب چی برامون آوردم سبزی فروش. یه انمی هم با خوش آورده برامون. بچه اتچمنت های این گانا رو حتما تستشون کنین. خیلی قویه. خیلی مثلا چی بهتون بگم نه گان لرزش داره نه چیزی. اصلا از مسافت دور بدون هیچ پلکی اصلا براتون رنده میکنه. خب ببینیم طرف کجا کمپ کرده. خط گرفته. خط. خب اینم جواب خط گیره. اشکال نداره آجی. یکم اینجا باش صحبت کردیم. اون یارو اهل حرف زدن نیست. خب بریم بالا ببینیم بقیه اسکوادا کجان. این دراب سبزه رو بگیریم یا نه. خب نه میگه نمیداریم. برم آجی بریم براش مارکش بکن. جلو بود. یا بالا تیر زد آجی جت برم. خب طرف اونجا نه. کجا دیدش؟ یعنی سرویس دوربین میذاری گوشی. پری یا اسنایپ داری. خب لازم. آجی شما به این میگین کیلدوزی یا میگین کاور؟ نظرتون چیه؟ والا من چیزی به اسم کیلدوزی حساب نمیکنم. نظرش خب آجی من به این چیزا همیشه میگم کاور. مثلا میگم رفیقمون کاورمون داد. نه سر بازی نه فشار میخورم نه اعصابمو خورد میکنم. آقا یه بازی آقا آدم میاد دوره هم یه تفریح میکنه با رفیقاش یه گیمی میزنه میره. خواهجی این همونی بود که با هم تیم اپ کرده بودا. نگاش کن خدا وکیلی. یعنی نمیخواستم بزنمش. این همونی بود که با همون تیم اپ کرده بود.
بیا خدا وکیل. اینم از تیم اپ. حالا یعنی حالا ما رو دیدا این داشت بازم میزه. اینم از یارش تا اون باشه دیگه ای کارا نکنه. دیگه هرچی باش صحبت کردم داشت خود بودی وایست واکو وایست فلان دیگه رفته بود لابی. خودش واجی دیگه چیزی نمونده. 2-2. خب بریم به لحظات پایانی نزدیک میشیم. حاجی بنازم. خب اینم کامران یه کاور مشتی داد باتر زد. خب در سریس نگاه اینجا بهم چی میگه. گوش کن حاجی ببینیم اینجا چند تا کیل گرفتیم و ببینیم کامران چی میگه. 10 تا کیل. حاجی گوش کن چی میگه. شلاقی زدم روی یارو بات بود پلیر بود. بچه ها کدومتون مثل این رفیقمون فشار میخوره. حاجی دمتونم گرم بچه ها عشق دلین. تا اینجا ویدیو رو دیدیم بچه ها لایک رو بکوبین سابسکرایب هم یادتون نره. بچه ها حمایت کنین ما هم بریم یه کای بشیم ها. دمتونم گرم. خب برازم احمد والله شلاقی زدم.